سلام دوستای قشنگم، من آنا هستم. خوش اومدین به سرزمین قصه های آنا، جایی که هر قصه یک چراغ کوچولو توی دل ما روشن میکنه. امروز میخوام شما رو با یکی دیگه از دوستای جنگلمون آشنا کنم. اسمش چیچی هست، یک گنجش کوچولوی بامزه با پرهای نرم، چشمای کنجکاو و یک دل خیلی خیلی مهربون. چیچی عاشق پرواز کردن بود، عاشق نگاه کردن به آسمون. دوست داشت روی شاخه‌های بلند بشینه و نسیم رو روی پرهاش احساس کنه. اما یک راز کوچولو توی دلش داشت. اون فکر میکرد صدایش اصلا قشنگ نیست. هر صبح که خورشید طلوع میکرد بلبل‌ها آواز میخوندن، قناری‌ها چهچهه میزدن، صحراها آوازهای بلند و شاد میخوندن. چیچی فقط آروم گوش میداد و به خودش میگفت کاش صدای منم مثل اونا بود. کم کم تصمیم گرفت دیگه آواز نخونه. هر وقت دلش میخواست بخونه فقط لبهای کوچیکش رو میبست و ساکت میشد. روزها گذشت، کم کم متوجه شدند، همه متوجه شدند. تلالو، ستاره مهربان آسمون، یک شب کنار شاخه نشست و گفت چیچی، چرا این چند روز اینقدر ساکتی؟ چیچی آهی کشید. چون صدای من خوب نیست. تلالو لبخند زد. من هم یک روز فکر میکردم نور من کافی نیست، ولی فهمیدم هر ستاره نور خودش رو داره. صبح فردا پفک ابر کوچولوی سفید آروم بالای سرش شناور شد. گفت نگاه کن، هیچ ابری شکل ابر دیگه ای نیست. همین فرق داشتن دنیا رو قشنگ میکنه. چیچی فقط لبخند کوچیکی زد. بعد از ظهر پرپر خرگوش بازیگوش کنارش دوید و گفت اگه همه مثل هم بودن که دیگه بازی کردم هم مزه نداشت. رنگین پروانه رنگارنگ روی شاخه نشست و گفت ببین، بالهای من با هیچ پروانه دیگه یکی نیست. همین باعث شده خودم باشم. و آخر سر فندق سنجاب مهربان یک فندق کوچولو به چیچی داد و گفت من هم نمیتوانم مثل پروانه ها و پرنده های خیلی ناز پرواز کنم، اما میتونم از درخت‌ها بالا برم. هر کسی یک هدیه مخصوص خودش رو داره. چیچی فقط به حرفای دوستاش گوش داد، اما هنوز ته ته دلش باور نمی‌کرد. تا اینکه یک شب آروم نسیم ملایمی میان درخت‌ها می‌وزید. ماه کامل بالای جنگل می‌درخشید. یک جوجه تیغی کوچولو ترسیده بود. صدای برگ‌ها رو نگران کرده بود
و دلش آروم نمیشد. همه دوستانش دور چیچی جمع شده بودن. تلالو نورش رو بیشتر کرد. پفک آروم روی ماه رو یکم پوشوند. پرپر کنارش نشست. رنگین بالهایش رو تکون داد. فندق دست جوجه تیرقی رو گرفت. اما هنوز چیزی کم بود. جنگل به یک صدای آروم نیاز داشت. همه به چیچی نگاه کردند. چیچی با نگرانی گفت اگه صدام قشنگ نباشه چی؟ تلالو آروم گفت لازم نیست بهترین باشی، فقط خودت باش. چیچی نفس عمیقی کشید. چشمایش رو بست و برای اولین بار با تمام و دل و جونش آواز خوند. آوازش بلند نبود، پرزرق و برق هم نبود، اما گرم بود، مهربان بود، آرامش داشت. نسیم با آواز اون همراه شد. برگ‌ها آروم‌تر تکون خوردن. جوجه تیغی لبخند زد. چشمایش رو بست و با خیال راحت خوابش برد. همه با خوشحالی دست زدن. پرپر گفت دیدی؟ پفک خندید. رنگین دور اون پرواز کرد. فندق گفت ما از اول هم میدونستیم که تو میتونی چیچی. تلالو لبخند زد و گفت صدای تو قرار نبود شبیه کس دیگه باشه. قرار بود صدای خودت باشه. از اون روز به بعد چیچی هر صبح با شادی آواز میخوند. نه برای اینکه از همه بهتر باشه، بلکه برای اینکه خودش باشه. و همون شب چیچی هم رسما یکی از دوستان همیشگی سرزمین قصه های آنا شد. دوستای قشنگم، یادتون باشه اگر کسی نقاشیش قشنگ تره، اگر کسی بلندتر میدوه، اگر کسی بهتر میخونه، به این دلیل نمیشه که تو چیزی کم داشته باشی. خدا به هر کدوم از ما یک هدیه خاص داده. فقط باید اون رو پیدا کنیم، دوستش داشته باشیم و با دل خودمون زندگی کنیم. تا قصه بعدی مراقب لبخندای قشنگت باش. دوست دارم و خدا نگهدار.